بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم بلغ مولاي صاحب الزمان صلوات الله عليه عن جميع المؤمنين والمؤمنات في مشارق الأرض ومغاربها وبرها وبحرها وسهلها وجبلها، حيهم وميتهم، وعن والدي وولدي وعني من الصلوات والتحيات زنة عرش الله ومداد كلماته ومنتهى رضاه وعدد ما أحصاه كتابه وأحاط به علمه. اللهم إني أجدد له في هذا اليوم وفي كل يوم عهدا وعقدا وبيعة في رقبتي. اللهم كما شرفتني بهذا التشريف وفضلتني بهذه الفضيلة وخصصتني بهذه النعمة، فصل على مولاي وسيدي صاحب الزمان واجعلني من أنصاره وأشياعه والذابين عنه، واجعلني من المستشهدين بين يديه طائعا غير مكره في الصف الذي نعت أهله في كتابك، فقلت صفا كأنهم بنيان مرصوص على طاعتك وطاعة رسولك وآله عليهم السلام. اللهم هذه بيعة له في عنقي إلى يوم القيامة. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين، سيما بقية الله في الأرضين، واللعن على أعدائهم إلى يوم الدين. چون پیش آمده
شهادت صدیقه کبراست. این مطلب اون چنان که باید و شاید مورد نظر واقع نشده. امروز مقصد ما این است که نه تنها بر شیعیان بلکه بر تمام مسلمانان جهان لازم است که در مصیبت صدیقه کبری اون چنان که شایسته مقام شخص اول عالم است عزادار باشند. لذا اون چه امروز میگویم طرفم از اهل نظر مثل فخر رازی و از اهل حدیث مانند بخاری و مسلم و حاکم و ذهبی، یعنی بر اساس کتاب و سنت اقامه ازای فاطمه زهرا واجبه. چه حنفی مذهب، چه مالکی مذهب، چه شافعی مذهب و چه حنبلی مذهب، نه بر میزان کتاب و اطرت امروز بحث می کنم، بلکه فقط بر اساس میزان کتاب و سنت، اون هم سنتی که اگر در ظرف 1400 سال فحول علماء عامه سر از خاک بردارن، در مقابل این برهان قاطع زمین گیرن. چون اساس بر حکمت ادعو الی سبیل ربک بالحکمه، لب و لباب حکمت کتاب است و سنت. اما از نظر کتاب متن کلام خدا اینه: و ما آتاکم الرسول فخذوه. چون طرف گفته ما اعیان اهل فکر و محققین علماء فرق مختلف اسلام مثل فخر رازی قهراً باید به فقه کتاب
و فقه سنت دقت کرد. ما اعم مفاهیمی است که از این مفهوم اعم پیدا نمیشه. مفهوم شیء، مفهوم ما از اعم و اشمل المفاهیم. موضوع آیه اینه اون چه حد و مرز نداره. آتاکم الرسول فخذوه، پیغمبر داد بگیرید. این متن کلام رب الاربابه. اخذ چیه؟ فخذوه، کلام خدا اقیانوسی است که عقول حکماء عالم در موج اولش غرق میشه تا برسه به عمق این بحر عمیق. اخذ ما آتاکم الرسول مرکب از دو جهت. گرفتن اون چه پیغمبر داده به دو امر محقق میشه. اول به فهمیدن که اون چه داده چیست. دوم به عمل و به کار بستن. اگر این دو به هم ضمیمه شد اخذ ما آتی الرسول تمامه، و الا به مقصد نرسیدن مسلمانان. این قرآن کبرا اینه، اما صغرا قیاسی بدیهی الانتاج امروز باید تشکیل بشه که اگر فخر رازی سر از گور برداره جز تسلیم چاره‌ای نباشه. کبرای قیاس کلام خدا، صغرای قیاس کلام خاتم انبیا. اون چی که او داده چیز اینه. انما شروع میشه به کلمه انما. انما فاطمة شجنة منی. یبسطنی ما یبسطها و یقبضنی ما یقبضها. این فرازی است
که نه در یک مجلس و 2 مجلس و 10 مجلس بشود از شرح فقه حدیث و بیان لطائف کلام رسول فارغ شد. شجنه باید دید چیه و چرا عقل کل، علم کل برای بیان مقصد این لفظ رو استخدام کرده. شجنه عبارت از اون شاخه‌ای که از درخت می روید، اما این شاخه شاخه معمولی نیست، شاخه‌ای است که در تمام رگ و ریشه این درخت ریشه دوانده، شاخه‌ای منتشر در تمام شجر. پیغمبر خودش را شجر قرار داد. این هم سری داره. ضرب الله مثلا کلمة طیبه کشجرة طیبة اصلها ثابت و فرعها فی السماء تؤتی اکلها کل حین باذن ربها. اون شجره طیبه که اصلش ثابته، فرعش در سماع رسیده به جایی که انا فتدلی فکان قاب قوسین او ادنی. اون شجره ای که تؤتی اکلها کل حین باذن ربها لا ینقطع ثمرات علم و عرفان و اخلاق و احکامش اولین و آخرین رو بهره‌مند میکنه. اون شجره خاتم النبیینه. حالا مهم اینه که اون شاخه‌ای که از این شجره رویده او فاطمه زهراست. اینجا لازمه، چون معیاری که اول گفتم برای اقامه شهادت حضرت زهرا کتاب است و سنت، اینه که از این دایره خارج نمیشیم. اونم سنتی که احدی نتواند دم بزنه. کسی این کلمه رو میگوید که انما فاطمة شحنة منی شجنة منی، که گوینده این کلام کسی که خدا 2 جای قرآن
دو جمله فرموده و این دو جمله عقل اولین و آخرین را مبهوت میکنه. تمام این عالم تا کهکشان‌ها تا ماورای کهکشان‌ها همه مخلوق برای انسان کامل، چون منتهای کمال وجود عقله و عقل کل و کل عقل میشه منتهی آمال خلقت. به این حد کی رسیده؟ اون کسی که در دو امر به جایی برسه که خدا او را به عظمت بپذیره، دیگه کار تمامه. اون دو مطلب چیه؟ یکی علم، یکی خلق. اما علم و علمک ما لم تکن تعلم و کان فضل الله علیک عظیما. این بیان خداست در علم او. اما خلق او انک لعلی خلق عظیم. فخر رازی این قضیه رو نقل میکنه. شماها که اهل علمید و دقت و نظر، وقتی حدیث رو گفتم ببینید از خود فخر رازی همچه حدیثی چه مطالبی را نشون میده و از چه حقایقی پرده بر میداره. اون چه فخر نقل میکنه اینه که در زمان خلافت عمر بن الخطاب یک نفر از فصحاء یهود آمد نزد خلیفه عالمی، اون هم در چنین ظرفی در محضر خلیفه‌ای، اونم در حضور مهاجر و انصار و ارکان امت اسلام، گفت من آمدم تا اخلاق پیغمبر را برای من وصف کنی. تا این کلمه رو شنید و اون چه عجبه اینه که مثل فخر رازی که همه این علماء عامه جمع بشن، او به یک حمله به باد میده، او نقل میکنه. حالا خودش چه جور هضم میکنه؟ تا گفت
اخلاق اون حضرت را برای من وصف کن. گفت برو نزد بلال، او از من اعلمه. یهودی آمد نزد بلال، گفت سؤال اینه خلیفه تو را اعلم شمرده. تا شنید گفت برو نزد فاطمه زهرا. یهودی دانشمند پخته آمد بعد از 2 مرحله به محضر صدیقه کبری. تا اونجا طرح کرد، فرمود برو نزد علی مرتضی. عالم یهود آمد، دیگه معلوم شد اینجا جایی است که ختم سخنه. انا مدینة العلم و علی بابها. گفت اخلاق پیغمبر رو برای من وصف کن. امیرالمؤمنین فرمود اون چه در دنیاست برای من وصف کن. خوب دقت کنید، خوب تأمل کنید. اون چه در دنیاست برای من وصف کن. دنیا چیه؟ لقد زینا السماء الدنیا. دنیا سعش این قدره که تمام این کواکب با کهکشانها در آسمان این دنیاست. این از سعی این دنیا. اونم نه بدوش معلومه نه ختمش. از کی بوده تا کی هست، چه اندازه هست. فرمود این کار رو بکن. یهودی گفت لا استطیع بذلک. چجور من میتوانم دنیا را استیعاب کنم؟ گفت این دنیا با این سعش خدا در کتابش فرموده متاع دنیا قلیل. تو همه از عهده احصایش عاجزید، اما درباره خلق او گفته انک لعلی خلق عظیم. این پیغمبر خاتم وقت مهم اینه کسی که اخلاقش سعش از تمام عالم دنیا و ما فیها اوسعه، این کیه؟ بعد علمش همون طوری که در خلق فرمود عظیم، در علم هم فرمود عظیم. نتیجه اینه اگر تمام اون چه در دنیاست قابل شمردنه که هرگز نیست، اونم با قلتش، آیا اون چه در روح خاتم
از علوم، از معارف، با اون که خدا فرموده و علمک ما لم تکن تعلم و کان فضل الله علیک عظیما، برای کی قابل احساس؟ اینه که در مقابل این دو جمله، اولین و آخرین محون، جبرئیل و میکائیل و اسرافیل همه نابودن. و کان فضل الله علیک عظیما انک لعلی خلق عظیم. نتیجه چی شد؟ نتیجه اینه علم کل العلم خاتم النبیین. نتیجه این شد عقل کل العقل خاتم النبیین. نتیجه این شد خلق کل الخلق خاتم النبیین. منتهای بحث این شد که این شخصیت روح تمام عالم امکانه، قلب تمام ملک و ملکوته، تمام پیکر هستی که لا یعلم این سعرا الا هو. تمام این پیکر یک روح داره و اون روح هم خاتم انبیاست. این نتیجه بحث. وقت مسئله اینه این روحی که سعش اینجوره، تمام ملک و ملکوت رو گرفته، بیانش اینه که اون چه فاطمه را منبسط کند مرا منبسط کرده، اون چه فاطمه را منقبض کند مرا منقبض کرده. دیگه در اینجا کمیت فکر لنگه، باید ابراهیم بفهمه، باید موسی بن عمران بنشینه و تأمل کنه. کو معرفت کیست که بتواند ادعا کند که من زهرا را شناختم؟ کیست که جرأت کند لب وا کند بگوید من به مقام فاطمه پی بردم؟ انما، خوب دقت کنید، انما این است و غیر از این نیست. فاطمه شاخه ریش دوونده در وجود منه، اون چه او را دل گرفته کنه مرا دل گرفته میکنه، اون چه به او انبساط خاطر بده به من انبساط میده. نتیجه این میشه که اتحاد پیدا شده بین این زنی که خدا در مباهله انتخابش کرد که تنها زنی که خدا دستور داد به پیغمبر او رو بیار این بود. این حدیث روشن کرد
که فاطمه آمیخته شده با علم کل و کل العلم، آمیخته شده با عقل کل و کل العقل، اتحادی پیدا شده، اتصالی پیدا شده بین شجره طیبه‌ای که اصلها ثابت و فرعها فی السماء با این شاخه که اصلا بین او و این جدایی در هیچ جهت تصور نداره. این نمونه ای از فقه حدیث. پیغمبر بسط و قبض رو انتخاب کرده و مهم کلمه قبض و بسطه. نتیجه این میشه که اگر یک آه زهرا بکشه، اگر یک آه زهرا بکشه، اون آه روح عالم را آزرده میکنه. وقتی او آزرده شد 124,000 پیغمبر آزردن. وقتی او آزرده شد تمام اوصیا، شهدا، صدیقین آزردن. به آهی از دل فاطمه ملک و ملکوت عالم منقلب میشه. این مصیبت زهرا، این روز عزای فاطمه. اینو من از منطق شیعه نگفتم، اون چه گفتم از محکمترین متقنترین منابع عالم گفتم نزد تمام فرق مسلمین. این حدیثی که خوندم حدیثی که فخرالدین شمس الدین ذهبی اعظم المنقدین در مقابلش تسلیمه. این حدیثی که خوندم بخاری، مسلم، حاکم، تمام ارباب صحاح سته باید این حدیث را بر سر بگذارن. اگر این چنینه ای فخر رازی، ای ذهبی، ای حاکم، ای سمعانی، ای اساطین علماء عامه، همتون به حکم کتاب و سنت باید روز عزای فاطمه زهرا مجلس عزا تشکیل بدید. این عزا منحصر به طایفه‌ای دون طایفه‌ای نیست. این حکم کتابه، این فرمان سنته. اگر تا حالا متوجه نشدید دقت کنید، حدیث را ببینید، فقه حدیث رو بفهمید، بر طبق این وظیفه رو تشخیص بدید. ای خوشا به حال اون کسانی که در روز شهادت او یک پرچم بلند کنند و در خیابان و کوچه و بازار بگردند بگویند یا رسول الله، ما تا این حد خواستیم به این اظهار مودت او را منبسط کنیم، به انبساط او دل تو را منبسط کنیم، به انبساط دل تو ملک و ملکوت وجود را منبسط کنی.
تا اینجا دیگه برای همه مسلمان ها، چه حنبلی، چه شافعی، چه حنفی، چه مالکی، اما دو سه کلمه هم برای شما. در این مجلس چقدر سیده، اون که من نگاه میکنم میبینم در بین هر چند نفری هستن. اگر در این مجلس این قوقات در این مملکت چه خبره؟ شما که میدانید سیدید، هر کس یقین داره سیده، وظیفه‌اش اینه. اون کسی که نمیشه گفت ولی چاره نیست، اون کسی که 80 موطن را دید، همه جا را به زمین زد، هر که در مقابلش آمد افتاد. در مسجد بود، یک وقت دید 2 تا پسر وارد شده، تا چشمش افتاد، به مجرد این که کلمه به گوشش رسید از جا برخاست، اما افتاد. کار به جایی رسید، آب آوردند، به صورت امیرالمومنین پاشیدند. مدتی گذشت، از جا برخاست، رفت به بالین زهرا. تا رفت دید یک کاغذی، یک نوشته‌ای بالای سرشه. این نوشته رو برداشت، نمیتونم بخونم. هذا ما اوصت بهی فاطمه. و هی تشهد ان لا اله الا الله. بعد رسید به اینجا، یا علی، مرا خدا به تو تزویج کرد تا در دنیا و آخرت برای تو باشم. دنبال این کلمه نوشته این بود: شب مرا غسل بده. شب مرا کفن کن. شب مرا دفن کن. ولا تعلم احدا، احدی را اعلام نکن. بعد از این جمله ها ای سادات که در مملکت به گوش شما این کلمه میرسه، بعد از این چند جمله
گفت یا علی به اولاد من تا قیامت سلام مرا برسون. یعنی چه؟ بعد از اون کلمات این کلمه یعنی چه؟ با اون علم محیطش این مجلس رو دید در این مجلس هم چقدر سیده. این فاطمه تا روز قیامت انتشار نسل شدید، خواست بگوید شما اولاد منید، ببینید بر من چه گذشت. وظیفه هر علویه اینه که روز سوم جمادی الثانیه در این مملکت با سر و پای برهنه مردانشون بیایند در کوچه و بازار بگویند ای مادر ما این جواب سلام ما. بگذرم یک جمله میگم برید فکر کنید. وقتی بدن را گذاشت گفت انا لله و انا الیه راجعون. جملاتی گفت آخر جملهش اینه فأهفه السؤال و استخبره الحال. اهفه ها، کلمه اهفه ها یعنی چه؟ از این کلمه روشن میشه که اون چه برش گذشته به علی نگفته، با خود برده. چه کردی تو یا زهرا؟ معلوم شد که برای پدر هم نمیخواد بگه، فقط میخواد بین خودش و خدا باشه. اینه که گفت یا رسول الله اهفه السؤال، تو سؤال پیچش کن، هر چه میتوانی ازش سؤال کن تا بگوید که بر او چه گذشت. و یحکم الله و هو خیر الحاکمین.